همانطور که میدونین عفونت‌های ویروسی دستگاه فوقانی مثل سرماخوردگی آنفولانزا، کرونا و غیروزایلک خیلی شایع هستش. به خصوص تو این فصل ما خیلی میدونیم، کما اینکه شاید چند تا از ماها در حال حاضر که این ویدیو رو میبینیم دچار سرماخوردگی یا آنفولانزا باشیم. و اینکه خیلی اذیت میکنه. مثلا اینکه ممکنه که شما یه ماه پیش سرما خوردین ولی الان هنوز سرفه میکنی. علائمش چی هستش؟ علائمش ممکنه که یکی از اینا یا همش باشه. بدن درد دارین، سرفه میکنین، اشک ریزش دارین، آبریزش از بینی دارین. حتی در آنفولانزا دیده شده با حرکات چشم درد ایجاد میشه. و اینکه و حالا همه این موارد برطرف شده و هنوز سرفه میکنیم. حالا چی کار کنیم که این سرفه خوب بشه؟ چه شربتی چه دارویی باعث میشه که این سرفه بهبود پیدا کنه و حالمون بهتر بشه؟ تو اینجا در این ویدیو من میخوام بهتون راهکارهایی رو که میشه سرفه رو در واقع قطع کرد یا بهتر بشه و ما رو اذیت نکنه خدمت. و حتی سرفه های شبانگاهی وقتی ما میخوابیم این سرفه اذیتمون میکنه و امانمون رو میبره. مثالی که بگم، من ماه پیش سرما خوردم و تا یک هفته ساعت وقتی که میخوابیدم از ساعت 11-12 همینجور سرفه داشتم تا ساعت 2 شب که حالا راهکارهایی که بهتون میگم و تجربهش کردم و انجام دادم و بهتر شدم. منتها قبل از اینکه من این راهکارها رو بهتون بگم در واقع چند مورد هست که باید خدمتتون بگم. مثلا افرادی که ناراحتی قلبی دارن و وارفارین یا آسپرین مصرف میکنن باید حتما بررسی بشن و نمیتونن این راهکارهایی رو که من بهشون میگم بگم. من فقط توصیه میکنم منتها بیماران قلبی حتما تحت نظر پزشک باشن. بیماران دیابتی حتما با تحت کنترل. مثلا یکی از راهکارها اینه که عسل رو توی آب جوش حل کنیم و بخوریم حتی در طول شب. عسل خب قند خون رو میبره بالا، پس دیابتی ها هم تحت نظارت پزشکشون حتما باشن. ممکنه که این سرماخوردگی در اثر در واقع سرفه هایی که در سرماخوردگی هست و ادامه داره در اثر شما فکر میکنین این سرفه ها در اثر سرماخوردگی، واقعا ممکنه که این سرفه در اثر سرماخوردگی نباشه. ممکنه که ناشی از عفونت‌های سینوسی خیلی زیاد هستش در این نواحی و این در واقع سرماخوردگی ساده نیست و باید حتما تحت درمان باشیم و راهکارا رو از پزشک بگیریم. و یا حتی ممکنه که خلط توأم با خلط باشه که این خلط ها انواع مختلف داره. ممکنه خلط خونی باشه، ممکنه که این خلط صورتی رنگ باشه که هر کدوم از اینها در واقع علامت یک بیماری خیلی در واقع شدید و جدی هستش. و ممکنه بعضی از افراد سیستم ایمنیشون پایین باشه و این ویروس ها اگر که به موقع درمان نکنن این بدن رو ویروس ها ضعیف بکنن و باکتری ها بیان روی بدنشون سوار بشن و تب و لرز و تنگی نفس رو داشته باشن. بیمارایی که در واقع افرادی که بیماری های زمینه‌ای ریوی دارن اونها هم باید حتما تحت نظر باشن. حالا علت هایی که باعث سرفه میشه این هستش که وقتی که ویروس داخل بدن میشه دستگاه تنفس در واقع حساس تره و به خاطر حالا عوامل مختلفی که تحت تاثیر میدن ریه رو مثل هوای آلوده، خشکی هوا، سیگار کشیدن باعث سرفه میشه. حالا ما باید چیکار کنیم که این سرفه ها رو کم بکنیم؟ یکی از اونها این هستش که
بخور سرد رو حتما در واقع در محیط اتاق باشه، فضایی که ما بیشتر در رفت و آمد هستیم. حتما این بخور سرد، گرم نه، این بخور سرد باشه تا هوا رو مرطوب نگه داره. یکی دیگه از راهکارهاش این هستش که در واقع آب با عسل، آب گرم با عسل داشته باشیم که هنگام سرفه حتما این آب گرم رو با عسل حتما بنوشیم، جرعه جرعه بنوشیم تا یه خورده التیام بخش باشه. یه موردی که میتونم بهتون بگم علاوه بر خدمتون گفتم آب آب با در واقع عسل هستش. شما میتونین که یکی از در واقع مؤثرترین آویشن هم همراه عسل و آب حل کنین که این خودش میتونه گلو رو نرم بکنه و خاصیت ضد سرفه داره. همونطور که خودتون میدونه آب گرم خیلی گرم، داغ و یا خیلی سرد نباشه، دائم بخوریم، ولرم باشه. از محرک های در واقع گلو و دستگاه تنفس پرهیز کنین، مثل سیگار کشیدن، قلیون، اسفن یا گرد و غبار و غذاهای تند و چرب خیلی حساس میکنه و در واقع سرفتون رو بیشتر میکنه. و سعی کنین که صحبت زیاد نکنین، این حنجرتون رو در واقع استراحت بدین. بخورم که گفتم خدمتون. حالا داروهایی که بدون نسخه شما میتونین بخورین و مصرف بکنین، البته توصیه نمیکنم ولی خب تو بازار هست و خدمتون میگم، مثل دکسترومتورفان هستش، مثل پودر روتارین هستش و پلارژین. اینا رو میتونین استفاده بکنین و سرفه رو کم بکنین. منتها چه زمانی باید به پزشک مراجعه کنین؟ حتما گفتم کسایی که بیماری‌های زمینه‌ای تنفسی مثل آسم یا برونشیت یا در واقع COPD دارن، بیماران دیابتی، بیماران قلبی، بیمارانی که سیستم ایمنیشون پایین هستش، حتما به پزشک قبل از اینکه این کارا رو بکنن حتما به پزشکشون مراجعه کنن که حالشون وخیم نشه. اگر که سرفه به خصوص کودکان بیش از 1 ماه طول کشید و حتما به پزشک مراجعه بکنن و داروهای آنتی هیستامین مثلا مثل لوراتادین و یا اسپره‌های تنفسی مثل سالبوتامول، کسایی که استفاده میکنن حتما این افراد حتما به پزشک مراجعه کنن، خودشون سرخورد کم و زیاد نکنن دارو رو. و اینکه یا حتی ممکنه که خیلی افراد ببینن سرفه دارن و تنگی نفس ها، خودشون اتومات این داروها رو به خصوص اسپرایهای تنفسی رو استفاده میکنن. خواهشاً این کار رو نکنین چون عوارض خیلی وخیمی داره و دیگه نمیشه کاری کرد. اگر که این دوست دارین مطالب بیشتری داشته باشین و آگاهیتون بره بالا، حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. قوت قلبی هستش برای من که ادامه بدم و موارد بیشتری رو خدمتتون عرض کنم. ممنون، موفق و سلامت باشین.